سلام به همگی. برنامه نانگار سرخ رو نگاه میکنید، مجله اجتماعی سیاسی که به زبانهای فارسی و انگلیسی روی کانال جدید پخش میشه. سلام، من مریم نمازی ام. من فریبرز پویا هستم. در برنامه این هفته در رابطه با حملات تروریستی در پاریس و کوپنهاگ صحبت میکنیم. همینطور و اینکه مقصر این حملات تروریستی چه کسانی هستند. در همینطور به سخنرانی مریم نمازی در کنفرانس اخیر در لندن گوش میدیم. در اخبار تکان دهنده این هفته این مورد در رابطه با اعدام واقعا بیشرمانه سامان نسیمه. در ضمن در فتوای احمقانه این هفته فتوایی هست از خامنه‌ای علیه بهائیان و در ضمن سخنان ایشون در رابطه با اینکه توی جمهوری اسلامی ایران هیچ تعرضی علیه غیر مسلمانان وجود ندارد. به دنبال حملات تروریستی در پاریس و کوپنهاگ، علل این حملات به موضوع بحث و گفتگوی داغ تبدیل شده است. راست افراطی و متعصب علت این حملات را مهاجرت مسلمانان به اروپا می‌داند. از جانب دیگر چپ پست مدرنیست و ضد امپریالیست میلیتاریسم آمریکا و راسیسم را باعث و بانی تروریسم اسلامی می‌داند. در حقیقت اسلام سیاسی به عنوان یک جنبش فاشیستی و دست راستی مقصر واقعی می باشد. یعنی دقیقاً وقتی به این بحث نگاه میکنیم، یه بخشش اینه که یه سری آدما میگن که این تقصیر مهاجرین مسلمونه و یه واقعیت اینه که خب ما هم هممون جزو مهاجرین مسلمون محسوب میشیم، چون هر کی که مثلا که از خاورمیانه و ایران و عراق و اینا میاد هممون مسلمونیم. و یه مشکل با این بحث اینه که آدما بالاخره خیلی عمیق‌تر و کمپلکس‌ترن تا فقط اون هویت مذهبی که روشون زده میشه. درسته. مشکل این بحث اینه که اجازه نمیده مقصر اصلی این جنایات شناخته بشه، به خاطر اینکه میاد تمرکز رو از نیروهای واقعی که پشت این حرکات تروریستی هستن و سازمان یافته هستن، جریانات راست فاشیست اسلامی که ریشهشون تو عربستان سعودی، جمهوری اسلامی، داعش و غیره هست، رو از زیر ضرب برمی‌داره و تمرکز رو میذاره روی مهاجرین که ظاهراً مسلمان هستن و این در واقع کمک میکنه به اون بیان اسلامی های سیاسی که بگن نگاه کنین اینا سعی میکنن که مسلمانان را، یعنی به یه جنگ مذهبی تبدیلش میکنن. و یه چیزی که هست، خب وقتی که از صحبتم از مردم مسلمان میکنیم، خودمونم قبلا گفتیم اولا که خیلی از این افراد مسلمون اولا نیستن، امکان داره اصلا بی خدا باشن، سوسیالیست باشن، نمیدونم هرچی، مدافع حقوق زن باشن و در ضمن جنبش اسلام سیاسی رو یکی میدونه با مردم مسلمان، در حالی که اینطوری نیست. بالاخره این یه جنبش سیاسیه، اونم آدم‌های بیشماری هن که امکان داره یه سریشون مسلمون هم باشن. آره و خیلی جالبه از اون طرف هم کسایی هستن که میان تلاش میکنن که توضیح این حرکات تروریستی رو یه مسائلی دیگه بگن که امکان داره ربط داشته باشه ولی موضوع اصلی نیست. مثلا فرض کنین حمله آمریکا به عراق، میگن خب اگه آمریکا حمله نمیکرد اینطوری نمیشد، در حالی که این جنبش سیاسی چه آمریکا حمله بکنه چه نکنه جریان تروریستی فاشیسته. تو ایران آمریکا به ایران که حمله نکرده که جریان تروریستی فاشیست اسلامی تو ایران هست. تو عراق هم اتفاقا اینا همه دست به دست هم داشتن و الان جریانات اسلامی که وجود داره تو عراق زندگی مردم رو سیاه کردن. تو سوریه همین کارو دارن، تو اروپا هم دارن این کارو میکنن و خیلی مهمه که تفاوت اینا رو با هم قاطی نشه این مسائل و تمرکز و نقد همون جای قرار بگیره که و مسئولیت واقعی رو که جنبش فاشیستی دست راستی سیاه اسلامیه که سازمان یافته است، پول پاش هست، دولت‌های ارتجاعی خاورمیانه پشتش هستن. به نظر من خیلی مهمه که اینا رو بهش توجه کرد. یعنی یه واقعیت اینه که باید اینا رو با هم تفکیک کرد. میدونین مردمی که مسلمون بهشون لقب داده میشه و یه جنبش سیاسی واقعا راست افراطی با اسلام به عنوان یه مذهب، اینا باید تفکیک بشن، نمیشه همه رو یکی دونست. و از اگر آدم دشمن خودش رو خوب نشناسه نمیتونه باش جلوش بیسته و به نظرم یه مشکل اساسی اگر
مشکل اصلی رو مسلمونا دونست یا حتی اسلام، وقتی که دشمن اصلی خود اسلام سیاسیه. Dissent and criticism of religion has always been a crucial aspect of free expression. Historically, it's been intrinsically linked with anti-clericalism and dismantling that which is deemed taboo, sacred, and untouchable by the gatekeepers of power. Such criticism has been key for human progress and is still needed. In the age of ISIS, this criticism is a life and death necessity for those living under Islamism's boot. So yes, I am Charlie, no ifs and buts. Those who condemn the massacre in Paris but blame Charlie for offending Muslim sensibilities, implying that they somehow got what they deserved, have bought into the Islamist narrative that Muslims are more offended by cartoons than mass murder. This is validated by multiculturalism as a social policy and cultural relativism, which sees Muslim communities and societies as homogeneous and one and the same with the religious right. So even though there is a rich historical tradition, both artistic and historical, of depicting Muhammad, Islam's prophet, over many centuries, it's deemed offensive today. And despite many Muslims, or those labeled as such, having sided with Charlie, it is the terrorists, the fascists, who are deemed to be the authentic Muslims. This homogenized culture of offense discounts the many believing secularists, feminists, freethinkers, and also atheists and socialists amongst those deemed Muslim. It ignores the widespread dissent and resistance, which can also be seen in the response to Charlie. An Algerian copy editor, Mostafa Orad, was gunned down in Charlie's hallway. Many Muslims joined the rallies and held up Je suis Charlie signs or pens. A French Muslim cafe owner was threatened for putting up a Je suis Charlie sign in his East London cafe. Lassana Bathili, the Malayan-born Muslim employee, hid customers in the Paris kosher supermarket and as a result saved lives. Even in Iran, a theocracy where blasphemy, heresy, apostasy, enmity against God, and 130 other offenses are punishable by death, there are many examples of solidarity. This is one of them, Nasrin Sotoudeh, a human rights lawyer who's been in prison. She showed her solidarity with the journalists at Charlie Hebdo. And many journalists tried to join a rally in support of Charlie, but were stopped by security agents using clubs and chains. An Iranian newspaper was shut down for publishing this photo in solidarity with Charlie. The cartoon is titled, "This is what happens if you show solidarity with Charlie in Iran." Another cartoon on the closure of the Iranian newspaper, and it's labeled "Our Very Own IS." In Turkey, 2 columnists from a daily are facing investigation for religious defamation after featuring the Charlie cover. And cartoonists from across the world, from Egypt to Lebanon to Qatar and to Jordan, have taken a stand with Charlie against the terrorists. And still we are told that Charlie offended Muslims and must be held to account. Clearly, not all Muslims were offended, and even those who were did not go on to kill for it. What is packaged as the culture of offense is really Islamism's imposition of blasphemy laws and theocracy under the pretext of respect for Muslim sensibilities. Only in Europe, of course, does this far-right fascist movement use offense to silence and censor. In countries where they have state power, there is no need for such niceties. In Saudi Arabia, in Iran, in Pakistan, in Iraq, in Syria, the offenders are called what they are, apostates and blasphemers.
and legally murdered in broad daylight in the same way that Charlie Hebdo's journalists were executed. Terrorism and indiscriminate violence, including via Sharia laws, have been pillars of Islamist rule for decades, aiding in creating a climate of fear and as a warning to those who refuse to submit. This culture of offense absurdly implies that civility and manners are all that are needed to stop abductions, and the slaughter of generations in Iran, Algeria to Nigeria. But the culture of offense is a smokescreen, in my opinion. It serves to legitimize Islamist terror and blame victims. It misses the point. Islamism is an international far-right movement that has murdered innumerable Charlie Hebdos over several decades across the Middle East, North Africa, South Asia, including many Muslims who have dared to speak or mock or just live 21st century lives prohibited by the Islamists. Being a woman, being a free thinker, being gay, being unveiled or just improperly veiled according to them, being an atheist, going to school, driving a car, having sex, falling in love, laughing out loud, dancing, offends them. Calling for civility, censorship, silence, or respect for the offended is merely heeding the Islamist demand for submission at the expense of dissenters. But as Rosa Luxemburg has said, freedom is always the freedom of dissenters. So yes, I am Charlie, but I am also the many Muslims, ex-Muslims, and none who dissent day in and day out at great risk to themselves. I am Raif Badawi, sentenced to 10 years in prison and 1,000 lashes for a website promoting public discussion of religion and politics, which has been deemed insulting of Islam by the Saudi regime. I am 30-year-old blogger Sohail Arabi, here with his 5-year-old daughter, sentenced to execution in Iran for insulting the Prophet on Facebook. I am poet Fatma Naout, on trial for insulting Islam in Egypt due to her criticism of Islamic animal slaughter. I am 28-year-old Mauritian journalist and anti-slavery activist Mohammad Sheikh Mukhaiter, who's been sentenced to death in December for insulting the Prophet. I am 32-year-old Egyptian journalist Bishoy Bulus Armia, who's been given a 5-year prison sentence for causing sectarian strife and insulting Islam because he reported on the persecution of Christians in Egypt. I am the artists and writers in the Gaza Strip who are facing a campaign calling for their murder for insulting Islam. I am Jakarta Post editor-in-chief Mehdi Atama, who's accused of blasphemy for a caricature of ISIS, which according to an Islamist group which filed a complaint has insulted Islam. I am Algerian novelist Kamal Daoud, who has called for his execution because of insults to Allah. I am bloggers Yi and Lee, 25 and 26, charged in Malaysia under the Sedition Act for insulting Islam and Ramadan on Facebook. I am women's rights campaigner Soad Al-Shamari, who's been in prison since October last year on accusations that she's insulted Islam and the Prophet in Saudi Arabia for demanding an end to male guardianship rules for women. I am 47-year-old British-Iranian Roya Nobakh, who was sentenced to 20 years in prison in Iran for insulting Islam on Facebook. All she said was that the Iranian regime is too Islamic. I am 49-year-old mother of 5, Asya Bibi, who's been in prison for 5 years in Pakistan awaiting execution for blasphemy. I'm 27-year-old Muhammad Amir Aslani, hanged in September last year in Iran for insulting Prophet Jonah and making innovations in religion through interpretations of the Quran. And I am Muhammad Shakil Aouj, Dean of the Faculty of Islamic Studies at the University of Karachi, who was shot dead by gunmen in September last year, 2 years after being accused of blasphemy. The list goes on and on. So yes, I am Charlie, Raif, and Roya. No ifs and buts. I am, we are, all of them. Thank you.
امیدوارم از اون سخنرانی خوشتون اومده باشه. یعنی به نظرم یه مسئله دیگه هم که خیلی اوقات اینجا به خصوص تو اروپا ما میبینیم اینه که این تمرکز روی خود مسئله اسلامه به عنوان یه مذهب. خب مشخصه که همه مذاهب ضد بشری هن، همه مذاهب این امکان رو میتونن به وجود بیارن که آدمکشی را بندازن. اینو تو همه مذاهب هم دیدیم، مسیحیت به خصوص توی دوران انگیزش قرون وسطا اینو دیدیم. ولی میدونین میخوام اینو بگم که این تمرکز و فقط تمرکز روی اسلام اشتباهه، به خاطر اینکه اولا اینو به عنوان یه بهانه چیز میشه که به موضوع اصلی، من فکر کنم این چیزه، بهانه میشه که به موضوع اصلی توجه نشه به نظر. دقیقاً. و مسئله اینه که اگر فقط به اسلام نگاه کنین بس بعد جوابت این میشه که خب خیلی از راسته افراطی نمیگن، جوابشون اینه که خب اسلام رو باید قدغن کرد. درسته. یا مثلا جلوی نمیدونم مساجد رو باید گرفت. وقتی بحثت اینه که اسلام فقط مقصره اینطوری میشه، ولی اگر جنبش اسلام سیاسی رو نبینی یا به اون موقع میدونی راه حلا به بیراهه میره. درسته، کاملا درسته. بگم یه جنبه خیلی ظریفی داره و مهمه بهش توجه کرد، به خاطر اینکه خب اسلام به عنوان یک مذهب گنجایش نگه داشتن این جنبش راست اسلامی رو داره. نباید این بحث بهانه‌ای بشه که به طور مثال نقد بر مذهب اسلام نشه، حتما باید بشه در کنار این و بعد نشون داده بشه که توانایی و گنجایش این کارو داره. ولی تمرکز اصلی و به رسمیت شناختن این واقعیت که یک جنبش سیاسی نظامی سازمان یافته با پول و امکانات دولتی توی صحنه است و اینا مقصر اصلی این سیاهی رو که در اروپا و در خاورمیانه به وجود بودن، اینا رو باید توجه کرد به عنوان یک جنگ سیاسیه. در کنارش حتما بحث ایدئولوژیک هم باید بشه، ولی اگه تمرکز رو همونطوری که شما گفتید فقط بیاین روی این قضیه بذاری، به نظر من درسته کاملا بیراه میره. از اون طرف هم یه بهانه دیگه، دلایل دیگه که اسلامی‌ها مطرح میکنن، میگن خب به خاطر میلیتاریسم آمریکا. حتما ربط داره به این شرایط، ولی موضوع اصلی نیست. موضوع اصلی اینه که یه جنبش سیاسی دست راستیه و به این باید توجه کرد. و نکته هم که به نظر من توی سخنرانی خود شما هم هست اینه که قربانیان اصلی این جریانات اسلام سیاسی اولش کسایی که توی منطقه خاورمیانه زندگی می‌کنن و همین کسایی که توی کشورهای اروپایی هستن. به نظر من این باید توجه بشه. دقیقاً. یعنی اگر هم اسلام سیاسی رو با جریانات راست مذهبی دیگه مقایسه کنیم، مثلا راست مسیحی، خب بالاخره تو آمریکا راست مسیحی یه قدرتی داره و واقعا یه قوانین و سیاست خیلی واقعا عقب مونده و ارتجاعی داره سعی میکنه اعمال کنه. میخوام بگم که وقتی که مردم توی اروپا یا غرب به این مسئله نگاه میکنن، بحثشون این نیست که خب قدغن کنین مثلا نقد مسیحیت رو، یا از اون ور نمیگن که اگر حمله کنین به راست مسیحی بعد این حمله میشه به مسیحیان. این بحث رو هیچ وقت نمی کنن. ولی وقتی میاد به اسلام و اسلام سیاسی این بحث رو میارن و استفاده میکنن و با استفاده از این میشه دید که چجوری خود اسلامیون هم دارن همین بحثا رو پیش میبرن توی اروپا که جلوی انتقاد و نقد رو بگیرن. در اخبار تکان دهنده این هفته، اخبار اعدام سامان نسیم، یک جوان زندانی سیاسی. واقعا تسلیت میگیم به خانواده سامان نسیم، تسلیت میگیم به مردم ایران و جهان و واقعا فقط چیزی که میشه گفت واقعا انزجار خودمونو و محکومیت خودمونو علیه رژیمی که میتونه همینطوری زندگی انسان‌ها رو مثل آب خوردن از بین ببره. سامان 17 سالش بود وقتی دستگیر شد. به عنوان یه زندانی سیاسی دستگیر شد و انقدر شکنجهش دادن که به عنوان محارب اعدامش کردن. و مسئله زجر آور این قضیه اینه که همون روزایی که داشتن اعدامش میکردن خبرش معلوم نبود، اعدامش کردن نکردن، کمپین بین‌المللی به وجود اومد و پدر مادر و اقوام سامان میگفتن ما خبری نداریم.
یه کسی میگفت اومدم گفتم بیا برین روز یک شنبه لباساشو بگیرین یا لوازمشو بگیریم، خبر میاد که ظاهرا خبری نیست، اعدامش نکردن. این خودش هم جزو یه نوع شکنجه است و جنگی که جمهوری اسلامی با مردم ایران داره میکنه و این خودش نشون میده که هیچ ارزشی برای مردم وجود نداره تو جمهوری اسلامی و جریانات اسلامی واقعا جریانات بیرحمی هستن که در وقتی تو قدرت هستن توانایی و گنجایش ارتجاعی خودشون رو میتونن به جامعه به همین راحتی نشون بدن. در فتوا احمقانه این هفته از خود آقای خامنه‌ای که ایشون خودشون فتوا دادن علیه بهائیان در ایران و گفتن که نباید مسلمان‌ها رابطه با بهائیان داشته باشن، ولی در عین حال به خودشون اجازه میدن که بگن که مسلمان‌ها در اروپا امنیت جانی ندارن، آزادی ندارن، در حالی که خود ایشون و جمهوری اسلامیشون داره هر روز آدم میکشه، چه مسلمون چه غیر مسلمون. واقعا شرم‌آوره. چجوری به خودشون اجازه میدن چنین حرفی بزنن؟ این جمهوری اسلامی سنگ پا که نیست. این خجالت آور این خامنه‌ای به عنوان رهبر فقید اسلامیست‌های وحشی توی ایران این کارو میکنن و هر روز همین چند روز پیش حمله کردن به بهائی‌ها و فتوا میدن به انواع مختلف. مخالفشون میگن هر کس مخالف ماست میتونیم راحت اعدام بکنن، هیچ دادگاه قوانینی نیست، همین جوونا رو میگیرن به این شکل چیز میکنن. ولی میان وقتی برمیگرده جزء پروپاگاندای مذهبیشون، وقتی برمیگرده به اروپا و آمریکاشون میگن که خب یه انسان دوست میشه. آره یه دفعه انسان دوست میشه. اصلا هیچ کسی نمیشه آقا زیپش کن ببند این چیزو. این اصلا خواهش میکنم شما زیاد ابراز نظر نکنین به خاطر که دنیا شما رو خیلی بهتر از این میشناسه. ولی یه چیزی که خیلی جالبه اینه که مثل همون نامه‌ای که خامنه‌ای به جوانان غرب نوشت، خیلی جالبه. از اونور جوانان ایران میکشه، از اونور نامه میده به جوانان غرب. خیلی ممنون، همه شما رو میشناسن، اینا فقط پروپاگاندای خود جمهوری اسلامیه. ما خوب شما رو میشناسیم، مردم جهان هم خوب شما رو میشناسن و هیچ اعتنایی به این صحبت‌های شما نمی‌کنن. ما فکر کردیم که همش با فتوا احمقانه و اخبار شوکه‌آور تموم نکنیم. اخبار خوشایندم و خبرهای خوبم براتون بیاریم. هر هفته فکر کنم این کارو بکنیم. هر هفته می‌خوایم این کارو بکنیم از این به بعد. و خب تو این هفته اخبار خیلی خوب ما اینه که مهین علیپور، یک مبارز زن ایرانی در سوئد، جایزه قهرمان روز سوئد رو از طرف یه مجله برده و ما میخواستیم به مهین علیپور تبریک بگیم و به همه ماهایی که هم رزمش هستیم. آره. من فکر کنم خیلی جالبه به خاطر اینکه روزنامه ام توی سوئد هر سال فکر کنم این داره به خصوص زنایی که تو عرصه‌های متفاوت کار میکنن، هنری، اجتماعی، فرهنگی، سیاسی. یه عرصه‌ش هم این که زنان قهرمانی که تو شرایط خیلی سختی نه تنها زندگی خودشون رو پیش میبرن بلکه نقش مثبتی رو دارن و مهین علیپور تو این کاتگوری در واقع کاندید شده بود بین چندین زن و با رأی عمومی مردمی که تو اون اثری روزنامه بودن و سایت روزنامه رأی میدادن این مقام رو کسب کرد و واقعا باعث خوشحالی مهین علیپور توی صحبتایی که کرده بود همونجا در روزی که جشن گرفته بودن اونجا توی سالن جشن گفته بود که خودش رو نماینده یه بخش عظیمی از زنایی هستن که سرشون رو خم نکردن در برابر جمهوری اسلامی و این باعث افتخار ما و تمام مردم ایران و میباشه و به نظرم باید بهش تبریک گفت. فکر کنم من زیادی صحبت کردم نه؟ امیدوارم از این برنامه خوشتون اومده باشه. حتما با همون تماس بگیرید، نظرات خودتون رو برامون بفرستین، ویدیو میتونین بفرستین، تماس هم تلفنی هست هم از طریق ایمیل، توییتر، فیسبوک. حتما با همون تماس بگیریم. خیلی خوشحال میشیم وقتی از شما خبر میگیریم.